سلام. امروز میخوایم در مورد بیماری صحبت بکنیم که روی دندون 4 پایین سمت چپش که قبلا تجربه درمان زیبایی داشته با درد خود به خودی که به دنبال مصرف یه میوه ایجاد شده به ما مراجعه کرده. این بیمارمون با گرما درد داره، با سرما کمی حساسه و همینطور موقع جویدن. کیسی که با هم میبینیم در رادیوگرافی این دندونه. حاشیه درمان لامینیت قبلیش هم روش دیده میشه. چیزی که به ذهن ما میرسه شک بین شکستگی کاسپی الان در اثر مصرف مواد غذایی به خصوص توی کاسپ نان ورکینگ میتونه اتفاق بیفته و یا نکروز به دنبال درمان زیبایی قبلیه. به هر حال ما شروع میکنیم به تهیه اکسس بدون تزریق BSC. این در واقع یک تست برای ارزیابی وجود وایتالیتی یا عدم وجود وایتالیتی در این دندون هست. بدون BSC تراش اینیشیال اوتلاین فرممون رو شروع میکنیم، جهت رو کاملا چک میکنیم، در جهت بزرگترین برجستگی در محور مزیاجی دیستالی سطح باکال فرزمون رو غنا میدیم و شروع میکنیم به عمیق‌تر کردن اینیشیال اوتلاین فرم بیزی شکل تا هر جایی که بیمار احساس درد بکنه. اگر این احساس برای بیمار ایجاد نشد بدون بی‌حسی تکمیل اکسسمون رو انجام میدیم و در پایان تهیه حفره دسترسیمون هستش که برای بیمار تزریق بی‌حسی رو انجام میدیم. ببینیم یه خط تیره کف پالپ چمبر، کف حفره من اینجا دیده میشه. من باید این رو اکسپلور کنم ببینم خط ناشی از چیه. آیا نشون دهنده یه ترکه؟ نه، به نظر نمیاد. یه مرزی توی کامپوزیت دیستال دندونمون داریم. روی دیواره های عاجی خطی نداریم و یه چیزی کف حفره دیده میشه. اون ناحیه‌ای که کف حفره هست رو با سوند چک میکنم ببینم که چه چیزی قرار گرفته. متوجه میشم که خب اون خط مربوط به خط ترک نیست ولی یه اکسپوژر پالپی توی اون ناحیه وجود داره و وقتی که اکسپلورر رو از اون ناحیه برمیدارم میبینم که هیچ بلیدینگ یا خونریزی مربوط به بافت پالپی دیده نمیشه. این نشون میده که بافت پالپی در راستای استرس های وارد شده بعد از ترمیم کامپوزیت دیستال یا در راستای استرس های وارد شده بعد از پریپریشن مربوط به لامینیت نکروز شده و میوه‌ای که بیمار گزارش میکنه مصرف کرده فقط تحریک کننده ایجاد درد بوده و عامل ایجاد نکروز نبوده. پس من باید حالا BSC رو تکمیل بکنم و برم سراغ تکمیل اکسس کویتی. از این مرحله با یک فرز بلند با نوک غیر بلنده شروع میکنم به گسترش اکسس در جهت باکولینگوالی. یادمون باشه در دندونهای قدامی بالا و پایین و پرمولرهای بالا و پایین ما هیچ گسترش مزیودیستالی نداریم به جز دندون سانترال بالا و تمام گسترشمون گسترش باکولینگوالی هست. با افزایش این گسترش باکولینگوالی میبینیم که اکسسمون تکمیل شده. قسمت‌های کورونال رو با یک فایل رسیپروکال یا روتاری میتونه باشه، هیچ فرقی نمیکنه، تمیز میکنم. میبینم که روی فایلم فقط دبری های نکروتیک پالپ بیرون میان و فضای داخل پالپ من کاملا نکروز شده. بعد از این کورونال پریپریشن با یه طول تقریبی که از رادیوگرافی به دست آوردم یا از دانش آناتومی که میدونم یه دندون پرمولر پایین حدود 19 یا 20 میلیمتره میرم سراغ ادامه آماده سازی کانالم. ببینید این اکسس کامل شده.
در نمای بزرگتر میبینیم که یک عالمه دبری پالپی داخل پالپ چمبر قرار گرفته که اینا همه میتونن منشأ بروز آلودگی‌های باکتریایی باشن و برای بیمار ایجاد درد و بعدها ایجاد آبسه بکنن و این مواد نکروتیکی که روی فایل من قرار گرفتن و به راحتی ما میتونیم مشاهدهشون بکنیم. فراموش نکنیم وجود بلیدینگ مهمترین اندیکاتور برای وایتال یا نان وایتال بودن پالپ هست. حالا شروع میکنیم. شستشو دادن و شستشو دادن. به طول تقریبی که من پریپریشن رو انجام دادم با هیپوکلوریت سدیم شستشو میدم. این کمک میکنه قسمت‌های کورونال و میدیوت من از وجود آلودگی‌های باکتریایی پاک بشن و به دنبال فایلینگ من از پوش کردن اونها به ناحیه اپیکال و ناحیه پریرادیکولار پیشگیری بشه و بعد باعث کاهش درد بعد از کار بیمارم بشه. میبینید هیپوکلوریت سدیم وقتی داخل کانال اکتیو میشه به چه شکلی شروع به بابلینگ میکنه و بافت‌های عالی که اونجا هستن، حالا میتونن وایتال باشن یا نان وایتال، رو شروع به تجزیه کردن و حل کردنشون میکنه. همینطور باکتری هایی که احیانا اونجا هستن رو و این کمک میکنه که من فضای کانال پاکتر، تمیزتر و عاری از باکتری رو داشته باشم که پروگنوز درمان رو میتونه خیلی افزایش بده. هیپوکلوریت سدیم رو با یه تیپ اولتراسونیک به قطر سایز 20 اکتیو میکنم. دقت بکنیم اولتراسونیکمون باید با پاور کم باشه، مثلا پاور 2 و در طول کارکرد قرار نگیره. حدود 1 میلیمتر کوتاه‌تر از طول کارکرد قرار بگیره و دقت بکنیم که حتما نوک وسیله اولتراسونیک در کانال آزاد باشه. عملکرد دستگاه‌های اولتراسونیک بر اساس حرکت آزادانه است و اگر نوکشون جایی ویج بشه یا گیر بکنه باعث غیر فعال شدن تیپ اولتراسونیک و یا شکستن نوک اولتراسونیک میشه. میبینیم در همین ابتدای کار چقدر کانالمون داره تمیزتر و عاری از دبری های نکروتیک میشه. من هنوز پریپریشن مکانیکال خاصی انجام ندادم. حجم شستشو دهنده بسیار مهم و تعیین کننده هست در کنار اکتیو کردنش. من از هیپوکلوریت سدیم به 5.25% استفاده میکنم. در کنارش با اکتیو کردن به روش‌های سونیک و اولتراسونیک عملکرد این هیپوکلوریت سدیم رو افزایش میدم. با ریپلنیش کردن یا تازه سازی هیپوکلوریت سدیم دوباره شروع به اکتیو کردنش با اولتراسونیک میکنم و این کمک میکنه که به جاهای عمیق‌تری از کانال‌های لترالی، کانال اصلی یا توبول‌های عاجی بتونه دسترسی پیدا بکنه هیپوکلوریت سدیم و دیسینفکشن بیشتر و موثرتری رو انجام بده. باز تاکید میکنم نوک اولتراسونیک با هیچ دیواره‌ای نباید درگیر باشه و در صورتی که شما صدای ویز درگیری اولتراسونیک با دیواره رو شنیدید سریع فاصله ایجاد بکنید برای اینکه میتونه باعث ایجاد لج در دیواره هم بشه. بعد از تکمیل پریپریشنمون و تکمیل شستشوی کانالمون میتونیم بریم سراغ خشک کردن کانال با پیپر پوینت های سایز مناسب یا از پیپر پوینت های سایز بالا به پایین استفاده بکنیم، یعنی کورونال رو با سایز های بالاتر و ناحیه اپیکال رو با سایز های پایین تر و یا اینکه با پیپر پوینت های سایز همسایز مستر اپیکال کنمون میتونیم این کار رو
انجام بدیم. من پریپریشن مکانیکالم رو با یک فایل رسیپروکال 25.8%، پریپریشن کمیکالم رو با هیپوکلوریت 5.25% در کنار EDTA 17% و در نهایت شستشو با نورمال سالین انجام دادم و حالا مستر کنم رو میخوام فیت بکنم و ببینم بهترین مستر کنی که توی ناحیه قرار میگیره چی. همیشه بهترین مستر کن برای ما بزرگترین گوتاپرکایی که به طول کارکرد قرار میگیره و اگر میخواید مثل من با تکنیک وارم ورتیکال کار بکنید میتونید تا 0.5 میلیمتر کوتاه‌تر هم قرار بدید. سیلر بایوسرامیکی رو داخل کانال تزریق میکنم. حدود نصف کانال اگر با سیلر پر بشه کفایت میکنه و نازل سیلر رو نیازی نیست در ناحیه طول کارکرد قرار بدیم برای پیشگیری از اوور شدن سیلر. بعد از قرارگیری مستر کنم چند بار پامپش میکنم که سیلر رو با خاصیت هیدروستاتیک به کانال های لترالی و رمیفیکیشن های اپیکالی بفرسته و در نهایت با پلاگر گرمم از 3 تا 5 میلیمتری اپیکال مستر کن رو قطع میکنم و حالا با یک پلاگر سرد پکش میکنم. به دنبال این مرحله تزریق گوتاپرکای ترموپلاستیسایز یا گوتاپرکای گرم شده رو داریم. باید دقت بکنید که نوک نازل گوتاپرکامون دقیقاً روی قطعه اپیکالی گوتاپرکایی که در مرحله قبل قطع کردیم قرار بگیره و بعد بدون هر گونه فشار به سمت اپیکال یا کشیدن دستمون به سمت کرونال فقط اجازه بدیم جریان گوتاپرکا دست ما رو حرکت بده و بعد از اون دوباره گوتاپرکایی که تزریق کردیم رو پک میکنیم تا تراکم مناسبی از گوتاپرکا رو به دست بیاریم. گوتاپرکای کرونال قطع شده، پک شده. جای پلاگر منم تا حدی روش مشخص هست. من دوست دارم این جای پلاگر رو خیلی قشنگه و کاملا دیواره ها از بقایای سیلر تمیز شده. اینجا چون من از سیلر بایوسرامیک استفاده کردم میتونم از یک پنبه آغشته به سرم برای پاک کردن دیواره ها استفاده بکنم و بعد از حذف دیواره ها تمپوراری فیلینگم رو قرار بدم و بیمار ارجاع بشه برای رستوریشن نهایی تاجی. حتما دقت بکنیم اضافات تمپوراری رستوریشن برداشته بشه تا دندون بعداً هایپر اوکلوژن نباشه. این نمای کلینیکال نهایی دندونی هست که تحت درمان قرار گرفت و به دنبالش نمای رادیوگرافیکش رو با هم میبینیم. این نتیجه کاری است که ما انجام و به امید دیدار در ویدیوهای بعدی.